شهیدان جنگل، یلان سیاه کل، صیقل زنندگان تیغ مبارزه برای از میان بردن سیاهی و دیکتاتوری تا پایان پای جان. نمونه ماندگار از عشق و خواست آزادی و تصویری درخشان برای حال و همیشه. سیاه کل، نقطه‌ای ناپیدا در روستایی دور، سبز و پردرخت، و ناگهان صدای پرغرور رگبار گلوله، رگبار پرغرور گلوله‌های رفقای جنگل، شجاعت و خون سرخ و شکست سیاهی و سکوت سنگین و رعب‌انگیز ترس و اختناق ستمشاهی. خلع سلاح ژاندارم‌ها به عنوان نمادهای یک دیکتاتوری که در هر گوشه مردم را به سکوت فرمان می‌دهند. اما این همه بهایی سنگین را می‌طلبد و آن تصمیم برای در کف دست نهادن جان است و آن رفقا با میل و آگاهی و عشق به پرداخت این بها تن می‌دهند، نه برای خود که برای آینده، برای آیندگان و رزمندگان آزادی و برابری. آزادی و برابری برای مردم سرزمینشان، آزادی و برابری بی هیچ مرز و بهانه‌ای. و همین شعله به ظاهر کوچک است که به طوفان انقلاب نقب میزند، انقلاب ضد سلطنتی 57. مبارزه، میدان آزادی و چریک‌های فدایی از شماری کمتر از انگشت‌های دست که به هزارها میرسند، هزارها صدا که آزادی را به تمام و کمال طلب می‌کنند. اما جامعه‌ای که برای صدها سال صدایش در سینه خفه شده و سانسور و خفقان و دیکتاتوری و یکتازی بخش جدایی ناپذیر آن شده، باید همچنان بهایی سخت سنگین بپردازد، بهایی که عدم آگاهی بر یک ملت تحمیل کرده و می کند. انقلاب 57 را یک فریبکار شیطان می بلعد و ملایان حریص از هر گوشش مانند قاچ سر بر می آورند تا نه جان یک ملت که فرهنگ یک ملت را مسموم کنند. دشخیمان جمهوری اسلامی با دست گشاده و فرمان شیطان کبیر انقلابشان در زندانها و بیرون از زندانها هزاران مبارز را به خاک و خون می‌کشند، خشونتی که برای بیش از 3 دهه همچنان ادامه دارد. اما صدای رگبار مبارزان جنگل و تصویر درخشانشان در طول بیش از 30 سال مبارزه همچنان تا دستیابی به آزادی و برابری تن دیکتاتوران و دشخیمان و مزدبگیرانش را می‌لرزاند. چرا که این بار این شعله‌ها نه یک پاسگاه کوچک محلی، بلکه سراسر سرزمینمان را با وجود مبارزان بیش از 3 دهه هزاران قربانی داده و جان برکف و با وجود یک نسل شجاع و آگاه به درک آزادی و برابری و همراه با مردم به جان آمده در بر می‌گیرد تا بنیان دیکتاتوری مذهبی را در هم بشکنیم و انقلاب به سرقت برده شده را در جهت رهایی و برابری مردم به سرانجام برسانیم. زنده باد آزادی و برابری. با یاد شما رفقای جنگل
که نامتان در تاریخ آزادی خواهی جاری است شمعی روشن می‌کنم. شهید جنگل یل سیاه کرد به تیرگی ها زدی تو سیف